بارها و بارها پیش اومده که من تو خیابون میشناسم بعد بازیگره بعد مثلا قبلا هم گفتن مهناز افشاره بعد دوباره میگن نیلوفر پارساه مرجان محتشمه همه رو میگه یکتا ناصره مگه میشه که من هر کسی باشم جز خودم جدی میگم نگیم برش کنید حالا توی اتوبان کرج تهران خیلی جدی موبایل دستم بود داشتم صحبت میکردم و اتوبان رو میمدم دیدم چراغ رانندگی آژیرش روشن شد و بزن بغل خیلی با اعتماد به نفس زدم بغل و صدامم صاف کردم و شیشه رو دادم پایین گفتم سلام. گفتی الان عذرخواهی هم میکنن میگن خانم ستوده ببخشید. گفت سلام. گفتم من متین ستوده هستم دارم میرم سر فیلم برداری. گفت منم سرهنگ جعفری هستم پشت سرم بیا پارکینگ. همینو گفت رفت و من رفتم پارکینگ. یه هر آقا آدمو نمیشناسه جناب سرهنگ. شما چه توقعاتی دارین از مردم و پلیسا و اینا؟ نه من خودم هم معرفی کردم. منشم می اومدم تو اتوبان بعد این فرهنگ استفاده از آمپر و اینا رو ندارم یا دیدم ماشین وایساد بنزین تموم کرد. بعد منم تیپ زده بودم گفتم پیاده میشم الان اینجوری میکنم همه میگن خانم اسدالله ما چه کاری از دستمون برمیاد. پیاده شدم عینکم هم اینجوری برداشتم کنار اتوبان وایسادم اینجوری که همین ماشینا بوق میزدم برو کنار خانم وسط اتوبان وایس. آقا 800 نفر آدم داشتن هیچکی منو نشد. یه خانواده‌ای داشتن رد میشدن یه آقایی با خانوش با 3 تا بچه عقب. بعد دیدم پارک کرد اومد و اینا گفتم اکثر میگم دارم میرم شام ایرانی و خواهش میکنم امضا اینا نه وقت ندارم چون دیرم شده. اومد گفتش که خانم کمک از دستم برمیاد گفتم بله. گفت من یه لیترونیم بنزین دارم الان میریزم تو ماشینت بکش کنار راه رو بستی. Excuse me, I love your outfit. What do you do for a living? I'm an actor. Really? What's your name? Do you mind sharing? Yeah, Willem. Got you. What do you love about your job? What? What do you like about your job? It's always different. Nothing's ever the same. No day's the same. Yeah. Got you. For someone who's getting into your career, what advice can you tell them? I don't give advice. You don't give advice? No, everybody's got to find their own way. That's true. Just enjoy. How do you want to be remembered? I don't think about that. Don't think about that? No. And then last but not least, where do you see yourself 5 years from now? Any movies that we know about? What? And where do you see yourself 5 years from now? I don't know. I mean, I have a hard time thinking beyond tomorrow. Got you. Thank you so much. I love your work. Help me out here. You're an amazing person. You're awesome. Thank you. What do you do for work? What do I do for work? I'm a stay-at-home mom and I'm a dental hygienist, cleaning teeth. Amazing.